بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امروز با شما بینندگان عزیز پیرامون مفهوم محمد رسول الله صحبت میکنیم. ما در جلسات گذشته یادآوری کردیم که یکی از راه‌های سعادت داشتن اعتقاد و ایمان صحیح است که انسان بر توحید و یکتاپرستی باشد. و همچنین در جلسه گذشته صحبت کردیم که معنای لا اله الا الله چیست که تنها الله متعال رو عبادت و پرستش بکنید و این از ارکان ایمان و مهمترین بخش از بخش‌های ایمان است. و بعدش ما در معنی دوم و شق دوم این کلمه و شهادتین محمد رسول الله رو داریم. و برای رسیدن به سعادت لازم هست که ما بدونیم وقتی که ما میگیم محمد رسول الله یعنی چی. و این دوتا کلمه یعنی لا اله الا الله و محمد رسول الله همیشه با یکدیگر در کنار یکدیگر قرار دارند و متلازم و چسبیده به یکدیگر هستند. یعنی اگر کسی بگوید لا اله الا الله اما محمد رسول الله نگوید، ایمانش اعتباری ندارد. برای وارد شدن به ایمان و اسلام باید بگوید لا اله الا الله محمد رسول الله، یا باید بگوید اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا رسول الله. یعنی از یک طرف اعتراف به این بکند که تنها معبودی که قابل پرستش و بندگی است الله متعال هست، و از طرف دیگر قبول بکند که محمد صلی الله علیه و آله و سلم پیامبر الله هست. به این ایمان داشته باشد، به این باور داشته باشد، به این علم داشته باشد، از راه استدلال و قناعت، حالا استدلال برای شاید برخی باشد ولی به این قناعت رسیده باشد که محمد صلی الله علیه و سلم فرستاده الله هست. انسانی است که خداوند به ایشون وحی کرده، به ایشون قرآن رو فرستاده، وحی کرده که پیامبر واسطه بین حق و خلق هست، واسطه بین الله متعال و بندگان هست و بشریت هست که دین الهی رو تبلیغ کرده. اینی که وقتی که علما همه اصول دین رو وقتی جمع جور میکنن میگن اصول دین 3 تا هستند: توحید و نبوت و معاد. یعنی از یک طرف انسان مسلمان به عبودیت و الوهیت الله متعال، به تنها عبودیت و الوهیت الله متعال ایمان داشته باشد، و از طرف دیگر معتقد به نبوت باشد. یعنی معتقد به این باشد که پروردگار در این جهان هستی رو وقتی خلق کرده و آدم و بشریت رو خلق کرده، انسانهایی رو در طول تاریخ برای راهنمایی بشر فرستاده که از اونها به عنوان پیامبر یا نبی یاد می شود. باید به این ایمان و باور داشته باشد. انسانهای کمونیست، خیلی از انسانهای ملحد اعتقادی به نبوت ندارند. معتقد نیستند که الله متعال پیامبرانی و انسانهایی رو برای راهنمایی بشریت فرستاده. ما به عنوان مسلمان بر این باور و اعتقاد هستیم که برای اینکه انسان بتواند راه حق و حقیقت رو پیدا بکنه، به انسان خداوند عقل داده و در کنار این عقل و خردی که خدا به انسان عنایت کرده، فطرت و سرشت سلیم و پاک رو خداوند به انسان عنایت کرده که انسان با فطرت خودش راه رو پیدا بکنه. و باز هم اگر با فطرتش راه رو نتونه پیدا بکنه و عقل، اون چه که به کمک فطرت و عقل میاد وحی الهی است که به وسیله پیامبران، الله متعال با ارسال رسول، با فرستادن پیامبران به کمک عقل انسان میاد، به کمک فطرت انسان میاد تا راه هدایت رو پیدا بکنند. چرا؟ برای اینکه چه بسا عقل انسان دستکاری بشه، عقل انسان بدآموزی بشه، فطرت انسان دستکاری بشه، تغییرش بدن فطرتش رو، اونگونه با فطرتش بازی بکنند که دیگه واژگون بشه، حق رو باطل و باطل رو حق ببیند. اینجاست که نوبت به رسالت الهی میرسد، نوبت به انبیا علیهم السلام میرسد که اگر انسان غفلت کرد، اگر انسان راه گمراهی رو در پیش گرفت، اگر انسان فطرتش دچار اشکال شد، عقلش با آموزش‌های غلط به انحراف کشیده شد، در اینجا چی میاد؟ نوبت چی میاد؟ محمد رسول الله.
نوبت دعوت انبیا علیهم السلام و نبوت می آید که الله متعال بندگانی رو از میان بندگانش انتخاب می کند تا بشریت رو راهنمایی بکنند. و این هست که کسانی رو که خداوند برای این کار انتخاب می کند، برای بحث نبوت که ما میگیم محمد رسول الله، یعنی محمد پیامبری از جانب متعال هست، باید یک سری شایستگی هایی داشته باشند و خداوند اینها رو بر اساس شایستگی هایشون انتخاب می کند. اونجایی که میفرماید و ربک یخلق ما یشاء و یختار، و پروردگارت هر چه بخواهد و هر کسی رو که بخواهد خلق می کند و یختار، و هر چه و هر کس را که بخواهد انتخاب می کند، بر می گزیند و نسبت به دیگران برتری می دهد. و انبیا علیهم السلام از اون بندگانی هستند که خدا اونها رو انتخاب کرده. امروزه ببینید مردم در انتخابات‌های دنیوی مردم تلاش می‌کنند که اون آدمی رو که بهتر هست، توانمندتر هست، شایستگی‌های بیشتری داره، استعدادهای بیشتری داره، توانایی‌های بیشتری داره، اون انتخاب بکنند. پروردگار در میان بندگان خودش اون انسان‌هایی رو که شایسته می‌بیند، شایسته‌تر از دیگران می‌بیند، اونها رو چیکار می‌کنه؟ انتخاب می‌کنه به عنوان نبی و پیامبر تا پیام الهی رو به بشریت ابلاغ بکنند. الله اعلم حیث یجعل رسالته، پروردگار بهتر می‌داند که رسالتش را کجا قرار بدهد. اگر شما می‌بینید که خداوند آدم و نوح و ابراهیم و صالح و هود و موسی و عیسی و محمد صلی الله علیه و سلم و انبیاء انسان‌های زیادی را به عنوان پیامبر انتخاب کرده، برای اینکه بر اساس علم خودش و بر اساس اینکه میدونسته که این انسان‌ها صالح هستند انتخاب کرده. و در آیه دیگر الله متعال می‌فرماید و انهم عندنا لمن المصطفین الاخیار، این پیامبران انبیا علیهم السلام نزد ما از برگزیدگان بسیار خوب هستند. اون افراد برگزیده‌ای هستند که در واقع بسیار با ارزش هستند و الله متعال اینها رو برگزیده برای اینکه دعوت الهی رو تبلیغ بکنند. اما این به معنی این نیست که اینها از حالت بشریت خارج بشن. نه، بنده هستند، بشر هستند، اما بشر برگزیده، بشر انتخاب شده. نه انتخاب یک بنده و نه انتخاب انسانها، بلکه انتخاب کی؟ انتخاب الله متعال. پس از یک طرف این انسانهای برگزیده صفات الوهیت ندارند که ما به اونها صفات الوهیت بدیم و عبادت و پرستش بکنیم، از یک طرف هم سطح و مقام بسیار بالایی دارند برای اینکه برگزیدگان پروردگار هستند و الله متعال اونها رو انتخاب کرده تا دین الهی رو به ما برسونند. و ما باید یک چنین نگرش و یک چنین نگاه و یک چنین اعتقاد و باوری نسبت به انبیا علیهم السلام داشته باشیم. و چون بشر بودن، مشرکین میگفتن که ان انتم الا بشر مثلنا، میگفتن شما انسان‌های مانند ما هستید. دلیلی نمیبینیم که از انسان‌های مانند شما که انسان‌های مانند ما هستید از شما پیروی بکنیم، از شما اطاعت کنیم. ما شما یکی هستیم. ولی انبیا علیهم السلام در جوابشون میگفتند که ان نحن الا بشر مثلکم، درسته که ما بشرهای مانند شما هستیم و تفاوت زیادی از نظر بشر بودن با شما نداریم، ولکن الله یمن علی من یشاء من عباده، اما الله متعال بر هر کس از بندگانش که بخواهد منت میگذارد، احسان میکند. پس میگفتن درسته، شما درست میگید ما بشر هستیم، اما خدا بر ما منت گذاشته، خدا بر ما احسان کرده، خدا ما رو به عنوان پیامبر، به عنوان واسطه میان خودش و بشریت انتخاب کرده تا ما این کار رو انجام بدیم. این هست که پیامبران در کنار این که بشر بودند عظیم و بزرگ بودند. و این هست که الله متعال درباره پیامبر ما محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید و انک لعلی خلق عظیم، توی پیامبر بر اخلاق بسیار بزرگی هستی. و این اخلاق تو بود که در واقع باعث این شد که مردم مسلمان بشند، مردم به حق رو بیارند، برخلاف اون چیزی که دشمنان دین و اسلام و دین ستیزان تبلیغ میکنند که اسلام به زور شمشیر
پیشرفت کرده، بلکه اسلام به طور قطع به زور اخلاق، انسانیت پیشرفت کرده. اونجایی که نیاز بوده که موانع از میان برداشته بشوند، چون دشمنان دین و اسلام و بشریت از زور و شمشیر از اسلام استفاده می‌کردند، مسلمانان هم ازش استفاده کردند. وگرنه اسلام دین اخلاق و دین تمدن هست. انما بعثت به مکارم الاخلاق. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می‌فرماید من با ارزش‌های اخلاقی مبعوث شدم. نکته دومی که درباره انبیا علیهم السلام و به ویژه محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم که ما درباره محمد رسول الله صحبت می‌کنیم برای رسیدن به سعادت هست، این هست که انبیا علیهم السلام معصوم هستند. معصوم به چه معنا؟ در این که پیامبران علیهم السلام قبل از نبوت و بعد از نبوت از شرک و از کفر و از اعمال و اخلاقی که با مروت و جوانمردی در تناقض باشه معصوم بودن، در این هیچ شک و تردیدی وجود ندارد. چرا؟ برای اینکه اگر پیامبر مرتکب گناه کبیره بشه، اگر پیامبر دچار اعمال و رفتاری که خلاف مروت و اخلاق و انسانیت باشه مرتکب بشه، دیگه الگو بودنش دچار اشکال میشه، دیگه دعوتش دچار خدشه میشه و نمیتونه مردم رو به راه راست هدایت بکنه. پس انبیا از گناهان کبیره، از شرک، از کفر، از اعمال خلاف مروت و خلاف اخلاق مطمئناً پاک و صاف و محفوظ بودند، به خاطر اینکه بتونن اسوه باشند. اما اشتباهات کوچک، گناهان کوچک روزمره، صحیح این هست که در این زمینه چه بسا دچار اشتباه و دچار لغزش می شدند، اما بر اون اشتباه و لغزش باقی نمی موندند و خداوند اون اصلاح می کرد. چرا؟ برای اینکه اگر باقی می موندن امت بر اشتباه باقی می موند و دچار اشکال و ایراد می شدند. این هست که خدا اصلاح می کرد. موارد متعددی ما داریم در حیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. یکی اون جریان عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنه هست که وقتی خدمت پیامبر اومد و پیامبر داشت با بزرگان قریش صحبت میکرد، خیلی به عبدالله ابن ام مکتوم توجه نکرد و بیشتر توجهش به بزرگان قریش بود و امیدش این بود که مسلمان بشه. و خداوند آیه نازل کرد: عبس و تولی ان جاءه الاعمی. وقتی این انسان نابینا اومد پشت کرد و چهرهش رو ترش کرد، بعدش خدا میگه تو چی میدونی؟ شاید همین عبدالله ابن مکتوم هدایت بشه و خیر و برکت در این باشه. در نتیجه این اجتهادات کوچک روزمره میشه درش دچار اشتباه بشن. یا وقتی که پیامبر میرفت در خانه یکی از ازواج مطهرات عسل میخورد و بعضی از همسران بهش اعتراض کردند که این چیه که شما میرید میخورید بدبو هست و ایشون حرام کرد بر خودش، خدا آیه نازل کرد که یا ایها النبی لما تحرم ما احل الله لك. چیزی که خدا برات حلال کرده چرا حرامش قرار میدی؟ پس بعضی از اشتباهات کوچک روزمره رو انبیا علیهم السلام مرتکب میشدن طبق اعتقاد اهل سنت و جماعت و جمهور مسلمین، اما خداوند اونو تصحیح میکرد و اجازه نمیداد که اون ادامه پیدا بکنه، برای اینکه اگر ادامه پیدا میکرد خب مسلمانان ازش هم اطاعت میکردن و دچار مشکل میشدن و در واقع در این زمینه مسائل دیگری هم اومده. نکته دومی که درباره عصمت انبیا و ویژگی که انبیا علیهم السلام داشتن مطرح می شود و اون عصمت در تبلیغ هست، عصمت در رساندن دین الهی است. قرآن کریم می‌فرماید یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فان لم تفعل فما بلغت رسالته. ای پیامبر، اون چی که از جانب پروردگار به تو وحی شده اونو به مردم برسون. اگر این کار رو نکردی، پیام الهی رو به مردم نرسوندی، دیگه کوتاهی کردی، رسالت الهی رو نرسوندی. در نتیجه پیامبر، ما معتقد بر این باور و بر این اعتقاد هستیم که انبیا علیهم السلام و خاتم الانبیا محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم پیام الهی رو بدون هیچ گونه کم و کاستی و بدون هیچ گونه نقصی به بشریت رسوندن، به انسانها رسوندن،
برای اینکه حجت الهی بر انسانها تمام بشود. و درست هست که بعد از محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم پیامبری دیگر نمی آید و ایشون خاتم الانبیا است، اما حجت الهی بر بشریت به وسیله علمای مسلمان، به وسیله دعوتگران مسلمان تمام می شود و کامل می شود، تا روز قیامت نیایند و بگویند که خدایا پیام تو به ما نرسید، بلکه خدا پیامش رو قبلا به وسیله انبیا و الان به وسیله وارثان انبیا یعنی علما و دعوتگران امت اسلامی پیام رو به بشریت داره میرسونه. این هست که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در اون حجی که انجام دادند که معروف است در تاریخ به نام حجة الوداع، یعنی حج خداحافظی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، اونجا در صحرای عرفات پیامبر خدا صلی الله علیه وسلم توصیه هایی فرمودند بعد از این که آیه الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. بعد از اینکه این آیه نازل شد که دین الهی کامل شده و اسلام به عنوان دین برای شما پسندیده شده، پیامبر به صحابه گفت که الا هل بلغت، الا هل بلغت، الا هل بلغت، آیا من پیام الهی رو به شما رسوندم؟ آیا من پیام الهی رو به شما رسوندم؟ صحابه گفتند بله یا رسول الله، شما پیام رو به طور تمام و کمال به ما رسوندید. در نتیجه یکی از ویژگی های انبیا علیهم السلام، تمام انبیا و خاتم الانبیا علیهم السلام این هست که معصوم هستند. توضیح دادم که معصوم از گناهان کبیره، معصوم از اعمال و رفتار خلاف مروت و معصوم در تبلیغ دین الهی هستند. اما در بعضی از مسائل روزمره که اشتباهاتی رو دچار اشتباهات و لغزش‌هایی می‌شدند، خداوند هم اونها رو اصلاح می‌کرد. در نتیجه در کل اونها اسوه و الگو هستند با این تعریفی که ما از عصمت ارائه دادیم و باید از اونها اطاعت و پیروی بکنیم. این هست که قرآن کریم می‌فرماید ولقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه، برای شما در شخص رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اسوه حسنه هست، الگوی نیکویی است که شما باید از این الگوی نیکو اطاعت و پیروی بکنید. پس نگاه ما وقتی که ما میگیم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، یعنی اعتراف میکنیم که محمد و اقرار میکنیم که محمد پیامبر الهی است، وحی رو از پروردگار گرفته به واسطه جبریل و به مسلمانان و بشریت با تمام کمال تحویل داده و اون چه که امروز ما به عنوان قرآن و سنت در میان بشریت داریم همون چیزی است که خدا به پیغمبر گفته و پیغمبر به بشریت گفته و در این قرآن و سنت از 1400 سال پیش تا حالا هیچ کم و کاستی نیست، کم و کاستی که باعث بشه که حجت تمام نشه، چنین کم و کاستی وجود ندارد و دین الهی برای هر زمان و مکان شایسته عمل هست. دعا بکنیم که الله متعال ما رو به سعادت دنیا و آخرت برسونه و این مفاهیم اعتقادی رو باور داشته باشیم. از اینکه در این جلسه ما رو همراهی کردید از شما تشکر میکنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدارتون.